استاد جان یک شخص شما را حقارت های بد کرد. گفتم نگو، نفهمید. خب دعوا نفهمید. اینجا در نمیدونم باز دوام داد. استاد جان یک شخص شما را حقارت های بد کرد. گفتم نگو، نفهمید. دوام داد. بعد او را زدم. گناهگار شدم یا نه؟ اکو برادران عزیز، من از زمانهایی که حتی در منبر بودم، بسیاری برادرها همین سوال شما را بر من میکردند که جای نشستیم شما را غیبت کردند، جای نشستیم شما را ایراد گرفتند، جای نشستیم که مقصد شما را حقارت کردند. خلاص ما همونها را حقارت کردیم، ما همونها را زدیم. آیا کار ما درست است یا نادرست؟ برادران عزیز، هیچ چیز فراموش نکنید که وقتی که درخت میوه‌دار شید، طرف او سنگ میزنند. شما کو بینید که همین درختایی که میوه ندارند، حتی بینید مردم با اونها نظر نمیکنند. برای همین شما فهمید که وقتی درخت میوه‌دار شید، حتما طرف او سنگ میزنند. اکو پیامبر نازنین ما وقتی که مورچه در زیر پاش آزار نمیافت، فقط یک سخن داشت: بگو لا اله الا الله محمد رسول الله. در عوض همین کلمه این آزار اذیت یافت و خودش گفت که این اذیت و آزاری که بر من هست بعداً به وارثای من، ببینین، بر کسایی که خادم دینن، این چیز گفت به اونها میگذره. برای ما الله را سپاسگزاری میکنیم که امروز نفرهای پیدا میشوند ما را ایراد میگیرن و ما را مثال غیبت میکنن و ما را حقارت میکنن. و یک قصه است که امام حسن وقتی آمدن خبر دادن حضرت در یک جا نشستیم شما را خیلی حقارت کردن. تصور کنین نبیره های پیامبر حقارت میکردن، نبیره پیامبر گردنش بریدن. ای برادر تصور کن، حضرت عثمان که 10 یاری بهشتی بود گردنش بریدن. حضرت علی رضی الله عنه که 10 یاری بهشتی بود همیشه در پهلوی حضرت بود، حضرت دوستش میداشت، سرش پاره کردن. با چی میفارتون که ما همین خیلی مقصد یگان نفر در راست ما یگان سخن قبیح نگه. وقتی امام حسن خبر دادن حضرت در جانی شستیم این قدر در نسبت شما سخنهای قبیح گفتن، امام حسن مردک آگاه که بدالی منم که الحمدلله میدونم که این چیزا باید باشد در راست ما، مثال الله را سپاسگزاری میکنم که من به جای رسیدم که امروز مرا ایراد میگیرن، من به جای رسیدم که امروز مرا تنقید میکنن. به جای رسیدم مرا چی تنقید میکنن؟ شما بینین امورا که پرسین آیا در همین دین آیا یگان فتوای داد است که به ضرر دین باشد؟ اگر چیزی گفتم الحمدلله رب العالمین در او دلیل دارم، حجت دارم. اینا همه برادرای عزیز پیش از قصه را گفتن، همه اینا غرضن، همه اینا مقصدن، همه اینا بدبینیان، همه اینا حسدن. حسد میدونین بخلای. وقتی میبینن 3-4 آدم قدیما سلام میکنن، میبینن که روزی دراز مردم ما را خانه هاشون میبرن، با مقصد بسیار خودشون راحت حس میکنن که ما خانه او را قدم میزنیم. وقتی این چیزها را میبینن برادر عزیز اونا ناراحت میشوند، حسد میبرن، این بخل دارن، بدبینی دارن. از همین لحاظ میگه امام حسن وقتی را شنید یک طبقه که پوری خرما کرد و خانه امو مردک رفت. میگه در دستش داد و گفت برادر عزیز اکنون اگر میداشتم گوشت میداشتم یا مبلغ میداشتم از این دبا خلاص او را ارزش بالاتر بود و یا میآوردم میدادم، لیکن ای بس که اگه دستم نمیرسه بایگریم همین که خرما بود من آوردم تر دادم. گفت برای چی؟
گفت در عوض آنه که مرا غیبت کردی و برای من ثواب زیاد دادی، اکی قدر خرمای من ارزش او ثوابای ترا نداشت، لیکن من ترا مقصد انا در عوض ثواب دادگی اکی باید چیزی عطا کنم تا که دانی که یعنی در ثواب زیادی از من ثواب زیادی ترا من گرفتم ولی یک ناچیزی برای تو من عطا کردم. برادرای عزیز و گرامی، اونهایی که مقصد حقارت میکنن، غیبت میکنن، تنقید میکنن، اینا اولا بیچاره همو نامردها هستن، همو حسودها هستن. اونا بگیم یک زمره از اهل بدبینها هستن. برای همین شما در سخنهای اون من میدانم بسیاری برادرای ما ناراحت میشوند یا در کامنتاری ها بیچاره هر چی می نویسند، ما الحمدلله در هر حرفی او پیش الله مهربان ثواب میگیرم. میدونین هر کلمهش در ثواب میگیرم، هر حرفش در ثواب میگیرم. ما الله را باز میگم سپاسگزاری میکنم که اگر آن غیبتی که برای من میکنن این در حق من تهمت است، زیرا من الحمدلله رب العالمین ندارم یگان مسئله که از او مرا مقصد یا ایراد بگیرن. برای همین برای من انشاءالله اینا همش ثواب میتین، لیکن شما در حقشون دعا کن که خدا هدایتشون کنه. برادر عزیز، خداوند هدایتشون کنه. او جنونی میگفت که نه گل به خار میروید در این باغ، ملال بلبلان از دغدغه زاغ. بکن صبر در جفای منکری دل، شود شاید مراد از صبر حاصل. میگه دیدی گلی را که در برش خار نباشه، دیدی بلبلی را که در برش زاغ نباشه. برای همین خدای مهربان من دعا میکنم که الله هدایتشون کنه. شما دیدین که پیامبرمون حکایت میکند، مقصد وقتی که حضرت نوح را پیش رو میاره، میگه وقتی با سنگ میزدنش بینیاش همه پری خون میشید، با لب دامنش میگرفت چه پاک میکرد و میگفت اللهم اغفر لقوم فانهم لا یعلمون. خدایا را مغفرت کن که اینا نمیدونن. لیکن ما هم دعا میکنیم الله اینا را مغفرت کنه و خداوند همون خصلت‌های رذیله که حسد ای، بخیلی ای، بدبینی ای، بدگویی ای، همینا را از قلبشون دور کنه و یک مردکای خوب و یک مردکای نیکشون گردانه، تا که همون در ابتدای گپشون بسم الله میگن، از همون بسم الله گفتگیشون ثواب بگیرن. میگویند در نکاح تا پدر و مادر نباشد نکاح درست نمیشود. این حقیقت دارد. بله برادران عزیز، یعنی گویم که آگاه کردن پدر و مادر یکی از ضرورات نکاح ما و شما هستند. برای همین در تمام کارهای زندگیتان به مصلحت پدر و مادر کار نکنید. حتما پدر و مادر را پرسین و از پدر و مادر مصلحت بگیرین و دعاشون بگیرین. بعد چی کار باشد، خواه نکاح باشد، خواه تجارت باشد، خواه سفر باشد، بعدا میتونین. برای همین به اجازت و به آگاه کردن پدر و مادر این کار را نکنیم که در پیشتر برای شما جواب گفتم که خیلی برای شما دعای بد میاره. در سوره زلزله کلمه ارض را اردو میگویند، درست است؟ نه، اگر همون اذا زلزلت الارض همون او ارض است، ارض نیست. وقتی ارض میگوی معنای کلمه دیگر میشه، معنای کلمه که دیگر شید نماز فاسد میشود. اذا زلزلت الارض، هرگاهی که جنبانید ارض زمین را. بین این بگیم معنای آیت ارض زمین، وقتی که الله زمین می جنبانه ارضش چی میشه؟ ارض معنا را دیگر میکنه. اینجا ارض در جای حرف د حرف ز را بیارید، ارض نمیشود. آیا زن دویم خواهرشم
بگیری جایز است، جایز نیست. اگر زن داشتی با در همین برابر میخواهی که خواهر هم را یا اپای هم را بگیری. در یک نکاح دو خواهر یا دو اپا اینها از نگاه دین حرام هم برادر است. وقتی خواهری او را نکاح میکنی و اپای را نکاح میکنی، نکاح هر دوش مقصد باطل میشود، نکاح هر دوش از بین میرود. فقط شما میتونین که وقتی که اگر همون زنی را که گرفتین گذشت ایدهش میگذره، بعد میتونین که مثال گذشت که مرد، مثال زنت مرد ایدهش میگذره، بعد میتونین که در ایجا خواهرش یا اپش بگیرید. این خیلی در حال زنده بودن دو طرف در یک نکاح در شریعت برادر عزیز اجازت نمیتین. یا یک سوال دیگر هم میتن که مثال دادر زنی اکه را گرفتن میتونه یا اکه زنی دادر، اینها هم اصل ندارن. اگر برادر از دنیا گذشت او یک بگیم همون محرم موقتی بود، ینگت مقصد. وقتی برادر گذشت خواه دادر باشد خواه اکه باشد دیگه او زن یعنی برای خواه دادر باشد خواه اکه باشد حلال می شود، میتوند که او را هم نکاح کرده گیرد. خب آیا زن میتواند که در بین زنها از خدا و رسولش صحبت کند؟ یعنی البته به البته. چگونه که مردها مثال ما میشینیم در یک نزد برادرامونو صحبت میکنیم بین یک دیگر، همین هم همون از زنها هم وقتی که یک جا جمع شیدن، یک محفل دارن، معرکه دارن، وقتی میشینن یک زنی که در بینشون اگر آگاهی داشته باشد، علم داشته باشد، برای زنها اگر صحبت کند البته نور بالای نور میشه. یعنی این خیلی نیست که زن در بین زنها حق موعظه کردن نداشته باشد. این بود برادران عزیز چندین سوالی که در پیش من بود. الله مهربان توفیقامون رفیق، ایمانامون کامل و از این ماه مبارک رمضان روزه داشتن بر یکایک ما و شما الله مهربان نصیب گرداند. اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. آمین یا رب العالمین.